خوان کارلوس گاریدو فرناندز. این اسم کامل کسیه که قرار فصل آینده هدایت پرسپولیس رو بر عهده داشته باشه و روی نیمکت سرخپوشان قرار بگیره. اینجا برنامه آن تایم امروز اومدیم سراغتون تا بریم پرونده کامل خوان کارلوس گاریدو فرناندز رو هم دیگه بررسی بکنیم. مردی از والنسیا، کشور اسپانیا که فصل آینده در ایران حضور خواهد داشت و کار بسیار دشواری داره و چالش‌های سختی پیش روی اون هستش. امروز می‌خوایم تو آن تایم بررسی بکنیم تو چه تیم‌های حضور داشته، چه کارنامه‌ای داشته، اصلا جامی به دست آورده یا نه و آیا در پرسپولیس موفق خواهد شد یا نه. یادتون نره کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله رو هم بزنید. بریم سراغ بررسی کارنامه خوان کارلوس گاریدو فرناندز. یه نکته‌ای که خیلی شاید ندونن در مورد سرمربی جدید پرسپولیس اینه که اون اصلا بازیکن نبوده، یعنی بازیکن حرفه‌ای نبوده و کارش رو به عنوان مربی از سن بسیار پایینی شروع کرده. وقتی خوان کارلوس گاریدو 24 ساله بوده، کارش رو به عنوان سرمربی آغاز میکنه توی 24 سالگی و نکتهش اینه که از تیم‌های محلی که اونجا حضور داشتن این کار رو انجام میده. اما وقتی 29 سالش میشه و توی تیم‌های محلی به اندازه کافی تجربه کسب کرده بوده، هدایت تیم دوم ویارال رو میدن به خوان کارلوس و خب یه اتفاق بزرگ اونجا براش میفته و در واقع آغاز کار حرفه‌ای مربیگریش اونجا رقم میخوره. توی سال 2004 یه اتفاقی میفته، خوان کارلوس میره بعد دوره برمیگرده، ویارال بی رو به او میسپرن و نتیجهش هم میشه که اونا در آستانه صعود به لیگ دست دوم قرار میگیرن، اما در نهایت این اتفاق نمیفته و خب خوان کارلوس رو برمیدارن به کادر فنی سرمربی بعدی اضافه میکنن و دیگه اون از اونجا به بعد یک مربی میشه نه سرمربی. سال 2008 دوباره یک سری اتفاقات رقم میخوره. این دفعه دیگه خوان کارلوس جانشین اولیویرا توی تیم ب ویارال میشه و اتفاقات مهمی رو رقم میزنه. توی سال اولش 11 میشه ولی سال بعدش برای اولین بار توی تاریخ باشگاه ویارال بی اونا رو از لیگ دست سوم به لیگ دست دوم میاره و یه اتفاق تاریخی رو رقم میزنه. تا حالا اون اصلا به لیگ دست دوم نرسیده بودن. سال 2010 اتفاقی که میفته اینه که خوان کارلوس گاریدو جانشین والورده میشه، سرمربی بارسلونا، که خب این چند وقت هم حسابی اسمش رو شنیدیم و حتی یکی از اون اسمایی بود که مطرح شد برای نیمکت پرسپولیس، ولی خب همه میدونیم که بسیار رقمش بالا هست و در نهایت این اتفاق نیفتاد. سال 2010 خوان کارلوس گاریدو میره و جانشین ارنستو والورده میشه که خوب نتیجه نگرفته بود با تیم ویارال و برکنار میشه. گاریدو ادامه فصل رو با ویارال ادامه میده، نتایج متوسطی میگیره، اما سال بعدش اولین سالی که از ابتدای هدایت ویارال رو بر عهده داره یه اتفاق بسیار بزرگ رو رقم میزنه. اونا چهارم لالیگا میشن و سهمیه لیگ قهرمانان اروپا رو به دست میارن. همون فصل توی لیگ اروپا هم حضور داشتن و تا مرحله نیمه نهایی میرن و فقط به پورتویی که عنوان قهرمانی لیگ اروپا رو به دست آورد میبازن و شکست میخورن. عملکرد فوق‌العاده‌ای که اون زمان باعث شد نام خوان کارلوس گاریدو حسابی بر سر زبونا بیفته. اما فصل بعدش اتفاقات تلخی رقم میخوره. خلاف اون فصلی که نتایج خوبی گرفته بود، این بار ویارال در آستانه سقوط در لالیگا قرار میگیره. توی لیگ قهرمانان اروپا هم هیچ بردی رو به دست نمیاره، همه بازی‌ها رو شکست میخوره، 0 امتیاز به دست میاره و در نهایت اخراج میشه. دوران تلخ خوان کارلوس گاریدو شروع شده بود. اون بعد از اون به تیمای کلوب بروخه و بتیس میره، یه مدت خیلی کوتاه توی این دوتا تیم حضور پیدا میکنه و از هر دو تیم اخراج میشه. قبل اینکه بقیه کارنامه خوان کارلوس رو با هم دیگه بررسی بکنیم، اگه تا اینجا ویدیو لذت بردید حتما اون رو لایک بکنید، با دوستان خودتون به اشتراک بذارید، کانال رسانه طرفداری رو هم سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید. سال 2014 قبل از اتفاقات تلخ برای خوان کارلوس گاریدو حساب میشه و یه اتفاق مهم براش رقم میخوره. اون به تیم الاهلی مصر میره و موفق میشه به همراه این تیم قهرمان جام ملت‌های آفریقا بشه. یه اتفاق بسیار بزرگ توی کارنامه خوان کارلوس گاریدو و سوپر جام رو هم اون سال به دست میاره. ولی سال بعدش مدیرای این باشگاه اصلا صبور نبودن، چند نتیجه ضعیف باعث میشه که اون بازم اخراج بشه. یعنی توی همه تیمایی که تا الان حضور داشته هیچ کدومش خودش نرفته، همه تیم‌ها اخراج شده تا اینجای کار. سال 2016 به الاتفاق عربستان میره، کلا 7 ماه اونجا حضور داره و باز اخراج میشه. 2017 به راجا کازابلانکای
مراکش میره و اونجا موفق میشه جام ملت‌های آفریقا رو به دست بیاره. بازم یه عنوان مهم، یعنی سال 2014 یکی، 2017 یکی، توی 3 سال 2 بار این جام مهم رو به دست میاره و نام خودش رو حسابی توی جام ملت‌های آفریقا و کلا توی قاره آفریقا مطرح میکنه. 2018 تصمیم بدی میگیره، تصمیم میگیره که به فوتبال آسیا بیاد و به العین امارات میپیونده، اما راهش اصلا راه درستی نبود و فقط یه نیم فصل سرمربی العین بود و بعدش بازم اخراج شد. سال 2019 دوباره برمیگرده به قاره آفریقا، این دفعه اتوال اسپورتیو تونس تیمی هستش که هدایتش رو بر عهده میگیره، فقط 3 ماه اونجا دوام میاره و بازم مدیرا تصمیم میگیرن این سرمربی رو اخراج بکنن. سال 2020 برمیگرده به راجا کازابلانکا به امید اینکه روزهای درخشانی که قبلا در واقع داشته رو دوباره تکرار بکنه با این باشگاه مراکشی. تا نیمه نهایی جام ملت‌های آفریقا بالا میره، اما توی لیگ داخلی اصلا خوب نتیجه نگرفته بوده. توی نیمه نهایی هم حذف میشه، مدیرای راجا کازابلانکا در نهایت بازم اون رو اخراج میکنن. اخراج‌های متوالی برای خوان کارلوس گاریدو. بعد از اون سالهای بعدی رو دوباره توی چند سال اخیر سپری کرده. 2021 رفت دوباره به اسپانیا، سیدیکاسیون توی دست دوم اسپانیا هدایتش رو بر عهده گرفت که سرانجام خوبی نداشت، باز اخراج شد. 2022 میره به تیم اسماعیلیه که اونجا هم نتایج خوبی نمیگیره، تیم داشت سقوط میکرده و بازم اخراج میشه. سال 2023 هم به تیم اتحاد الجزایر میره که اونجا هم نتایج خوبی نمیگیره، بازم سرنوشتش چیزی جز اخراج نیست. اخراج پشت اخراج برای خوان کارلوس گاریدو، سرمربی جدید پرسپولیس، که البته پرسپولیسیا امیدوارن حداقل توی باشگاه پرسپولیس این اتفاق براش رقم نخوره و به یاد روزهایی که در جام ملت‌های آفریقا نتایج درخشانی میگرفت با پرسپولیس هم حتی توی سطح قاره آسیا نتایج درخشانی رو به دست بیاره. اما سیستمی که خوان کارلوس گاریدو بازی میکنه توی تیماش 4-3-3 تهاجمی هستش. خودش هم وقتی میخواد خودش رو معرفی بکنه، خودش رو یک تکنیسین فوتبال اهل والنسیا معرفی میکنه و میگه که مثلا به فوتبال تهاجمی علاقه دارم. توی مصاحبه‌اش بارها و بارها این موضوع گفته و توی تیماش هم سعی میکنه تهاجمی فوتبال بازی بکنه. هواداری پرسپولیس هم دقیقاً همین رو میخوان. مثلا نیم فصل گذشته از اسمار دقیقاً همین رو میخواستن و وقتی اسمار شکل و شمایل بازی پرسپولیس رو تغییر داد، حمایتام ازش بیشتر شد. بنابراین اگه خوان کارلوس گاریدو با همون سبک تهاجمیش توی پرسپولیس هم ظاهر بشه، هواداری پرسپولیس قطعاً از اون حمایت خواهند کرد. به یاد همون روزایی که اصلا برانکو تهاجمی بازی می‌کرد اما نتیجه نمی‌گرفت، بازم هوادارا حمایت کردن تا اینکه روزهای خوب پرسپولیس فرا رسیدش. سال 2014 این سرمربی یعنی خوان کارلوس گاریدو از سوی سایت فوتبال کوچ رنکینگ به عنوان 34مین مربی برتر کل دنیا معرفی میشه، بعد از قهرمانی مهمی که با الاهلی مصر توی جام ملت‌های آفریقا به دست آورده بود. کلا بخوایم بررسی بکنیم عملکردش رو، حضور در لیگ قهرمانان اروپا دیده میشه، صعودی که داشت به همراه والنسیا و اون در واقع مجوزی که به دست آورد، صعود به نیمه نهایی لیگ اروپا که رقمش 300 تا مسابقه توی لالیگا مربیگری کرده، 2 بار قهرمان جام ملت‌های آفریقا شده و 2 تا قهرمانی جام حذفی و سوپر جام مصر رو هم در کارنامه خودش داره. خوان کارلوس گاریدو گفته که توی نقل و انتقالات باشگاه پرسپولیس قصد نداره دخالت بکنه و همه چیزو به رضا درویش و حسین بادامکی واگذار کرده، معاون باشگاه پرسپولیس. در واقع سبک مربیگریش همون سبک مربیگری اسپانیایی هستش. توی لالیگا خیلی از سرمربی‌ها اصلا توی امور نقل و انتقالاتی باشگاه دخالت نمی‌کنن، کامل واگذار می‌کنن به معاون ورزشی و البته مدیر باشگاه که این کارها رو جلو ببره. و خوان کارلوس گاریدو هم توی ایران هم می‌خواد به همین شیوه جلو بره، گفته تو نقل و انتقالات دخالتی نمی‌کنم. البته اینکه شناختی هم نداره بازیکن ایرانی بی‌دلیل نیستش توی این تصمیمی که گرفته. به نظر شما چه اتفاقی میفته؟ خوان کارلوس گاریدو در پرسپولیس موفق میشه یا یه اخراج دیگه توی کارنامه اون ثبت میشه؟ بیایید حتما نظرتون رو برامون کامنت بذارید. اگه از این ویدیو لذت بردید حتما لایکش بکنید، با دوستان خودتون به اشتراک بذارید، یادتون نره کانال رسانه طرفداری رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید. تا یه برنامه دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم.